تا حالا شده ساعت 3 صبح باشه و هنوز تو تخت غلط بزنی و خواب به چشمت نیاد؟ اگه آره، بدون که تنها نیستی و امروز قراره یاد بگیری چطور مثل یه نوزاد راحت بخوابی. بیشتر ما قبل خواب مغزمون هنوز روشنه. تا لحظه آخر با گوشی کار میکنیم یا استرس فردا رو داریم. اینجوری هیچ وقت خوابت نمیبره. اگه 30 دقیقه قبل خواب گوشی رو کنار بذاری و یه کار آروم مثل کتاب خوندن یا تنفس انجام بدی، مغزت پیام میگیره که وقت خوابه. بدن ما یه ساعت داخلی داره. اگه هر شب تقریباً سر یه ساعت مشخص بخوابی، خیلی سریعتر و عمیق‌تر میخوابی. کافئین بعد از ساعت 5 عصر، شام سنگین و چک کردن شبکه‌های اجتماعی قبل خواب از بزرگترین دشمنای خوابت هستن. اگه هنوز خوابت نمیبره، روش 4-7-8 رو امتحان کن. 4 ثانیه دم، 7 ثانیه نگهدار، 8 ثانیه بازدم. 90% آدما با این روش تو کمتر از 5 دقیقه خوابشون میبره. یادت باشه خوابیدن یه هنر ساده است که همه میتونن یادش بگیرن. اگه این ویدیو به دردت خورد، ساب کن، لایک کن و زنگوله رو بزن تا قسمت بعدی رو از دست ندی.